منطقه تربت حیدریه سمت ساق برف داره میاد شدید. برفا کن دیگه جوابگو نیست تا این حد. ماشاءالله نمیشه توندم به سرعت دقیقا رو 40 تا بیشتر هم نمیشه بری. هیچ جا پیدا نیست، هیچ کارم نمیشه بکنی. به به چه آب و هوایی. به به از تربت حیدریه به سمت جاده خاف. برف فراوون از دیشب، یعنی دیروز بعد ظهر ساعت 4:30-5 بارندگی بوده تا امروز ساعت 12 به این ورم برف و بارون قاطی بوده. الان فقط برفه. لذتشو ببرین. انشالله که همینجوری بارندگی هست.